به نام امام همون شیطان رجیم. ابای بنده سرشار است از مار، که 100 کت جا شود در آستینی. شما این دبای کشکو ببینید، ظاهرش چکیده داخلش هم چکیده، ظاهرش لیسیده باطنش هم لیسیده. این یعنی عشق به سیدعلی مافنگی. بعضیا مثل دبه های کشک میمونن، ظاهر و باطنشون دوغه. بعضیا متاسفانه مثل بچه های الاغ میمونن، مایه عرعرشون خیلی متفاوته. به زبان دم از امام و شریعت و دین و ولایت و دینداری میزنن، اما اسرارشون و پنهانشون گونه های دیگری است. رفتارشون مالامال از بی انصافی، بی رحمی. اینا مثل همین عظمای زغال میمونن. مامانم وعده کباب داده، کبابی که برای اینا تهیه کرده مشترین کباب رو داغ میکنه، کباب سلطانی. ابای بنده سرشار است از مار، که 100 کت جا شود در آستینی.